با سلام خدمت دوستان عزیز. در این مرحله از کار شروع به مشخص کردن تراز تک تک کوچه ها می کنیم و تراز درب منازل را نیز به دست می آوریم. بعد از به دست آوردن تراز منازل که بیس کار است، خاک برداری رو شروع کرده و نقاطی را که نیاز است خاکریزی انجام می دهیم تا به یک سطح صاف و تسطیح شده برسیم. در مرحله بعدی ریسمان کشی و نحوه اجرای جوی آب را توضیح میدم. با من باشید تا یک طرح هادی را کامل انجام دهیم. من را دنبال کرده و لایک فراموشتون نشه.